علاوه بر ایمان دینی معرفت دینی است. ایمان دینی باید با معرفت همراه باشد. معرفت چیست؟ معرفت دینی همینی که مرحوم مدرس فرمود دیانت ما عین سیاست ما، سیاست ما عین دیانت ماست. امام بزرگوار ما هم همین معنا را و همین مفهوم را هم گفت و هم عملی کرد. امروز یکی از توصیه‌های اساسی که هیئت‌های اندیشه ورز آمریکایی و انگلیسی میشینن دور هم فکر میکنن، طراحی میکنن، دارن ارائه میدن و به فعالان مطبوعاتی و رسانه‌ای و اینترنتی و سیاسی و غیره دارن تعلیم میدن، این است که میگن با دین سیاسی باید مخالفت کرد. یعنی تبلیغ جدایی دین از سیاست، یعنی جدایی دین از زندگی، دین گوشه مسجد، دین داخل خانه، دین فقط در دل نه در عمل. اقتصاد غیر دینی باشه، سیاست غیر دینی باشه، زیر بار دشمن رفتن غیر دینی باشه، با دوست جنگیدن، با دشمن همراه شدن بر خلاف نص دین وجود داشته باشه، اما ظاهرم ظاهر دینی باشه. اینه میخوان. معرفت دینی یعنی این که دین همه ادیان، ما ادعامون این است که همه ادیان اینجورن، حتی مسیحیت، اما اونی که مسلم و واضح و روشن است دین اسلام از پیغمبر اکرم اول کاری که بعد از غربت دوران مکه انجام داد ایجاد حکومت بود. دین رو با ریختن در قالب حکومت پیغمبر اکرم توانست ترویج بکنه. دین جدای از حکومت نیست. اون دینی که از حکومت جدا باشد معناش اینه که دین بنشینه هی نصیحت بکنه، هی حرف بزنه، قدرتمندان هم هر کار که دلشون میخواد بکنن برخلاف دین، بر ضد دین، هر وقت هم خواستن یه لگدی تو سر اینها بزنن. دین غیر سیاسی یعنی این رو میخوان، اینو دنبال میکنن. نخیر، دین، این معرفت باید وجود داشته باشد. دین منفک از سیاست نیست و دشمن دین از اون دینی میترسد که دولت دارد، قدرت دارد، ارتش دارد، اقتصاد دارد، سیستم مالی دارد، تشکیلات گوناگون اداری دارد. از این دین میترسه. ولی اون دینی که حالا مردم میرن توی مسجد عبادت میکنن، خب بکنن، 100 سال بکنن. اینو بدانید، معرفت دینی، عدم انفکاک دین از زندگی، از سیاست، جریان دین در همه شراشر زندگی جامعه، این یک معرفت درست دینی است. این باید تحقق پیدا بکنه، باید دنبال این بود. ولی اسم دین و اسم روحانی صفتی ماها و عمامه بصری ماها و اینا که کاری نمیکنه. باید حقیقتا حرکت کنیم